خدا میداند اگر که تو خدا نخواسته شیعه اثنا عشریه دکسیدی انقلاب و مخالف که تو بنا شاید بدترین گناه کبیره دکتر که دو بچه گناه کبیره بنا. علامه طباطبایی چی بزلو نه تنها گام در راه انقلاب و تعدیت آن برنداشت بلکه با این حرکت و اقدام به شدت مخالفت بود زرده. علامه طباطبایی چیزی از لوزربان این انقلابیه که شهید دارد و آن هم اسلام است. کسال مولد حتی بنی امیه پونی که لعنت مستحق سون تم تر السماء رمادن و داما امام حسینی که دی مظلومیت بی که سانر نمیز کشاقی چیمت نشنمنه آیا دی باقی نتی زمانی دی اگر مثلا مظلوم حتی نتی خود پاکستان یا سمت شیعه مظلوم یا مظلوم اینها مظلوم این چو خورا چه اما قیاس می بچه افغانستان یا سمت مظلوم شیعه یا دون نصرت من ندعا بچه اونان من داره خود جغرافی زمینی طرف لا چین زسناری زمینی فی جنس اون کنسقا حقیقتی امام مظلومی فقوی قصه و مقایسی هم میکنه چه معنا بودیو زیریم داره رختوس ها دفاع 8 سال مقدس هم دیو سوس این زیرید ها متعدی باره هم علماء سغیس پیره کیومد کتاب چکیود اقلانیت جعفری زره دیوش بیکن بو محمد رضا حکیمی زرخانی ده چو دانشمن عالم بو این کلیگان انقلابی تک تک کوی تعریف یا نقده تسلیت نامه بو انتسل حیرانیود ما تک تک کو انقلابی کا دکس انقلابی کا لوسر گلخان موثق عالم رهبر نظریه جلیل القدر مثلا خوز نرزون نتاچمین ده خوز دی کتاب پیانجبیه شندوک ده هم بله علامه طباطبایی صاحب تفسیر المیزان فی اقبلا ایرانی نیز مدح بچک با گامیز گوی کدیان دی کنز لین چاد خون کچک سون سینا انقلابی باریان سپریک زیر بنام علامه طباطبایی چی بزلو نه تنها گام در راه انقلاب و تعدیت آن برنداشت علامه طباطبایی بلکه با این حرکت و اقدام به شدت مخالفت بود زرده و تعبیر تند از ایشان در این باره نقل شده از علامه طباطبایی چیزی از لوزربان این انقلابیه که شهید دارد و آن هم اسلام است دیو سوز اسپنسوک علامه طباطبایی است اما علامه طباطبایی دیو جرأت چوگا معصوم سقنا نسبت لزربان چاچک نگیم یعنی منظور بودیوده ایران نظام نا انقلاب پونگتس حکم ظاهری کا قبول بچا حکم ظاهری کا قبول بانچی ہے جین عالم کافر مشس پلوشین مایا اگر دیو واقع کا تو اننی علامه دیس پیرو گچو سنگین دک دے دیو مز ینتا نمونہ زرین یہاں چاہ من صرف نمونہ دی ادریس و اغلانیت جعفری 122 یانوینتس توس اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى